یکی دیگه از یخچال‌های بالارده مربوط به برند هیتاچی مدل RM700 شه. این یخچال معمولا رنگ‌های فانتزی زیبایی داره، نقره‌ای، مشکی، سفید و طلایی و حتی طلایی طرحدار که همونجوری که تو عکس می‌بینید به این شکله. یخچال RM700 دارای 3 درب مجزاست، قسمت سمت چپ کامل فریزر و یخچالش به 2 بخش بالا پایین که هر دو طرف هم مربوط به یخچال تقسیم شده. این یخچال ظرفیت دقیق 707 لیتری داره و دارای یخساز و آبریز اتوماتیکه که مستقیم به آب شهری هم وصل میشه. حتی این یخچال لازمه که بگم از موتور اینورتر استفاده کرده و 2 تا فن خنک کننده داره، بسیار کم مصرف و کاربردی و ظاهری بسیار ظریفی رو داره. این یخچال حتی قطعات ژاپن و منتاژ تایلند همونجوری هم که از کردم در رنگ‌های فانتزی موجوده.